پس از 3 ماه وضعیت می شود که خیلی ناگوار و واقعا هم خیلی مشکل. حالا در بعضی از مناطق و حتی خارج شدن از روسیه با پاسپورت یا شهروندی روسیه، یعنی برای مردم که در روسیه هستند. به این خاطر باید هر یک شهروند تاجیکستان از این روز باید در فکر و صدد آن باشد که همه افرادی که در روسیه هستند، مهاجران کاری تاجیک، در مسئله بازگشت به وطن باید که خوب تصمیم بگیرند که اون تصمیم برای آینده فرزندان، پدران و تمام افراد این ملت نتیجه خوبی بتید. نتیجه خوبی آن باید ما هممون فکر داشته باشیم که به وطن بر بگردیم. افرادی که اونها نامهاشون در یگان لیست های شوم و سیاهی رژیم رحمانوف نیست، اونها البته امکان بازگشت به وطن را دارند. امروز وقتی انا همون گپ من فکر میکنم که رسیده ایستاده است. وقتی رحمانوف میگفت که پیش برای 2 سالتان ذخیره کنید، برای اصالتان ذخیره کنید، ولی امروز دیگر برای مردم تاجیک پول هیچ ارزشی ندارد و ارزش اساسی آن چیزی است که آینده بتونند نزدیکان خودشان بخورانند و برای این مردمی که در روسیه هستند به وطن باید بشتابند و برای بهبودی همه آن، یعنی که نزدیکانی که در تاجیکستان دارند، کارهای را انجام دهند. کارهای انجام داده آنها اولا در نزد خانواده های خودشان باشند و پس از اون کار انجام دهند که خوب برای نجات خانواده هاشون بشتابند. باور کنید من تقریبا تا نهایت ماهی یعنی اپریل و زیاد تا وسط ماهی یعنی که می مشکلات عادی و همین خیلی دیگر وخامت رو به رشد می شود، رو به بالاروی قیمت ها و کمبودی بسیاری از چیزها در تاجیکستان هم سر میزند که همه آن ذخیره هایی که پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت در خانه دخترها و دامادای بشمارش داره، همه اونا هم برو اگر اون ذخیره ها تمام میشوند و مردم و ملت به حالت های وخیم و ناگواری گرفتار میشوند. برای چنین مسئله من چیزی را نمیتونم براتون گفته، ولی تنها همین قدر میگم که ما و شما نیاز به پول نداریم. ما و شما نیاز به پول منظور که برای ذخیره کردن و حفظ اون مهمش نمیدونم. مهم در کمبود مواد غذایی، کمبود آنچه که نزدیکان ما و شما در تاجیکستان میخورند، یعنی که برای خوردنشان نیاز دارند، همون مهم است. و برای این هر یک فردی یعنی که ملت و وطن باید در فکری آینده 2-3 ماهه خودش باشه. ولی بازم میگم که این قضیه هایی که ادامه دارد واقعا هم با مصیبت مردم تاجیک می انجامد و این هیچ وقت فراموش نکنید که این ادامه پیدا کردن این اکثر حد اکثر تا 3 ماه است. پس از 3 ماه وضعیت می شود که خیلی ناگوار و واقعا هم خیلی مشکل. حالا در بعضی از مناطق دوردست جنوب کشور و شمال کشور، خاصتا از مرکزها بیرون، مردم به وضعیت خیلی بد گرفتار شده‌اند که حتی دیگر نان خوردن ندارند و باز هم مقامات امروزه رژیم رحمانوف برای مردم مشکلات های یعنی تصور نشونده را اعمال کرده است و مردم به وضعیت های وخیم و ناگوار گرفتار دارد. به این خاطر باید هر یک شهروند تاجیکستان از این روز باید در فکر و صدد آن باشد که خوب دیگر ما واقعا نمیدونیم دیگر چی فکر و چی اندیشه بگیم. تنها و تنها آن چیزی را که هر چی که امشب حدود 60 تحلیل در مورد خاصتا همین مسائل عضوقواری و خوراکواری که یعنی که مردم چرا گرفتار شدن، حتی یمن، حتی دولت‌های افریقایی، حتی دولت‌هایی که واقعا هم تحلیل‌ها با زبان عربی تماشا می‌کنیم، با زبان روسی، با زبان‌هایی که معمولی اون کشورها هستند و خوب تحلیل‌ها و شواهد نشون می‌دهد، ببینیم یعنی نه فقط این که این مصیبت تنها دامنگیر اروپا گشته است، روسیه و بعضی از کشورهای دیگر در قبال نرخ بالاروی و گرانشوی، بلکه اکثر دولت‌ها هم از همین شرطنامه‌ها
شرطنامه‌های با روسیه و شرطنامه‌های غله‌دانه، شرطنامه‌های خوب جوار مکه گفتی احمال رحمان رو و همین شرطنامه‌هایی که داشتند از گاز، از نفت، از یعنی که بنزین سالرکه و این چیزها، موادهای سوخت و یعنی اون چیزی که از نفت استحصال می شود، اینها خیلی واقعا هم در یک وضعیتی وزمین قرار گرفتگند. با همون خاطر هر یک شهروند تاجیکستان در این وضعیتی که فعلا قرار داریم باید در فکر خانواده و نزدیکاشون باشند. روسیه دیگر یعنی که این وضعیتی که فعلا قرار دارد، این وضعیت به نزدیکی تنش‌شوی و آرامشوی ندارد و حتی خارج شدن از روسیه با پاسپورت یا شهروندی روسیه، یعنی برای مردم که در روسیه هستند، بارها گفتیم که شهروندی روسیه به مانند یک فرخک است، یک پدگوزنیک است، هیچ پاسپورتش قدر نداره. ولی بازم بعضیا میگفتن چرا چنین میگوید؟ ولی این دیده است که چی گپه. با هم پاسپورت تاجیکی هزارها بار از هم پاسپورت روسی به قدرتر خوبتر است. یعنی خارج شدن از روسیه اگر امکان داشته باشند به هر کشورهای دیگری، یعنی اون حتی در قرقیزستان زندگی کردن بهتر است از روسیه، حتی در قزاقستان زندگانی کردن بهتر و خوبتر است از روسیه. یعنی دولت‌های دیگر من نام نمیگیرم، ولی خوب دیگر هر یک کدام شما و شما امکان زندگانی کردن در اون دولت‌ها را داریم و اگر چنین کاری را انجام بدیم البته به منفعت ما می شود.